درباره زنان پیر و جوان. زرتشت چرا چنین هراسان از خلال شامگاه میخزی؟ چیست این که این گونه سخت زیر خرقه نهان داشته ای؟ گنجینه ایست که تو را هدیه دادند، یا کودکی است بهر تو زاده؟ یا ای دوست شریران خود نیز اکنون راه دزدان در پیش گرفته ای؟ زرتشت گفت برادر، به راستی این گنجینه ایست که مرا هدیه داده اند، حقیقت کوچکی است که با خود میبرم. اما چون کودک خرد نافرمان است و اگر دهانش را نگیرم به بانگ بلند فریاد خواهد کرد. امروز همچنان که به راه خود میرفتم، به ساعت فرو نشستن خورشید زنی پیر با من روبرو شد و با روانم چنین گفت: زرتشت با ما زنان نیز سخن بسیار گفته است، اما از زنان با ما هیچ نگفته است. و من او را پاسخ گفتم: از زنان تنها با مردان سخن باید گفت. او گفت با من نیز از زنان بگوی، من چندان پیر هستم که همان دم فراموش کنم. و من درخواست پیرزنک را به جای آوردم و با او چنین گفتم: همه چیز زن معماست و همه چیزش را یک راه گشودن است که نامش آبستنی است. مرد وسیله است برای زن، هدف همیشه بچه است، اما زن برای مرد چیست؟ مرد راستین خواهان دو چیز است: خطر و بازی. از این رو زن را همچون خطرناک ترین بازی چه می خواهد. مرد را برای جنگ باید پرورد و زن را برای دوباره نیرو گرفتن جنگاوران. دیگر کارها ابلهی است. جنگاور میوه بسیار شیرین دوست نمی دارد، از این رو دوستار زن است، زیرا شیرین ترین زن نیز تلخ است. زن کودک را به از مرد در میابد، اما کودکی در مرد از زن بیش است. در مرد راستین کودکی پنهان است که خوش دارد بازی کند. بیایید ای زنان و کودک را در مرد بیابید. زن بازیچه‌ای باد پاک و ظریف، همچون گوهری رخشان از فضیلت‌های جهانی که هنوز در کار نیست. در عشقتان فروز ستاره فروزان باد و امیدتان این باد: بادا که ابر انسان را بزایم. در عشقتان دلیری باد، با عشقتان بتازید بر آن کس که در شما هراس می‌انگیزد. عشق شما فخر شما باد، زن جز این کمتر فخری می‌شناسد. و اما فخر شما این باد: بیش از آن دوست بدارید که دوستتان می‌دارند و در این کار هرگز از هیچ کس واپس نمانید. مرد را از زن هراس باید آنگاه که زن عاشق است، چه آنگاه است که زن همه چیز را فدا می کند و هیچ چیز دیگر را در نظرش ارجی نیست. مرد را از زن هراس باید آنگاه که زن بیزار است، زیرا مرد تنها در ژرفنای روانش شریر است، اما زن بدذات است. زن از چه کس از همه بیش بیزار است؟ آهنی به آهنربا چنین گفت: از تو از همه بیش بیزارم که کشش داری، اما نه چندان که به خود بکشانی. شادکامی مرد این است: من میخواهم. شادکامی زن این: او میخواهد. زنی که با تمامی عشقش فرمان میبرد چنین میاندیشد: بنگر که جهان همکنون کامل شده است. زن میباید فرمان برد تا برای رویه خود ژرفایی بیابد. نهاد زن رویه است، لایه‌ای پر جنب و جوش بر روی آبهای کم ژرفا. اما نهاد مرد ژرف است و رودش در غارهای زیرزمینی میخروشد. زن قدرت او را حس میکند اما آن را در نمییابد. آنگاه پیرزنک مرا پاسخ گفت: زرتشت چه نکته‌های باریکی گفت، به ویژه بهر آنان که چندان جوانند که به کار آیدشان. شگفتا که زرتشت چه کم آشنایی با زنان دارد و با این همه از آنان چه درست سخن میگوید. آیا این نه از آن روست که درباره زنان هرچه بگویی درست است؟ اکنون برای سپاس این حقیقت کوچک را بپذیر. البته من برای رسیدن به آن چندان که باید موی سپید کردم. نهانش کن و دهانش بگیر، وگرنه به بانگ بلند فریاد خواهد کرد این حقیقت کوچک. گفتم: ای زن، حقیقت کوچکت را به من ده. پیرزنک چنین گفت: به سراغ زنان می روی؟ تا
تازیانه را فراموش مکن. چنین گفت زرتشت.